شما هیچ مسئولیتی در قبال من ندارید. چرا دارم؟ دیگه دارم برزخی میشم. ببین آقا جون، شما هیچ کاره منم نیستی، چه برسه به مسئول. بی تفاوت بود و هیچ جوابی نمیداد. با شما ما؟ میخوام یه روز نرگس رو بیارم تا با هم آشنا بشیم. من نمیخوام باش آشنا بشم، دیگه هم به قولتون اعتماد نمیکنم. از پنجره کنارم به مسیر سرسبز نگاه کردم. چرا نمیخوای ببینیش؟ اتفاقا دختر خیلی خوشگل و ملوسیه. اگه ببینیش دیگه دلت نمیخواد ولش کنی، همون جور که من 3 سال نمیتونم ولش کنم. تقریبا 3 روز در هفته هم میارمش خونه خودم. جات خالی. دهنم از این همه وقاحت و بیشرمی باز ماند. چی؟ 3 ساله با اونه و اینجوری منو مچل خودش کرده؟ واقعا چه فکری کرده؟ چه فکری؟ سرمو چرخوندم، به چهرهش نگاه کردم، دستمو مشت کردم و آوردم کنار صورتم و همون جور که سرمو تکون میدادم با جیغ میگفتم خیلی وقیحی، تو یه آدم پس فطرتی که با روح دخترای پاک بازی میکنی. امیدوارم خدا نسل شما آدمای پس فطرت رو از روی زمین برداره. همچین نیست و نابودتون کنه که انگار از اول وجود نداشتین. جزقالت کنه، تیکه تیکت کنه. با دستم تیکه تیکه کردن و هم نشونش دادم. همچنان ریلکس بود اما آروم میخندید و به من که ساکت شده بودم توجهی نمیکرد. تا که میگفتی من وارد حریم شخصیت نشدم، پس چرا هرس میخوری؟ دستامو گذاشتم روی گوشم و گفتم نمیخوام صداتو بشنوم. من خیلی وقتی که وارد حریم شخصیت شدم، پس قبول کن. بی خودم گوشتو نگه ندار، جیغ جیغم نکن که سرم درد اومد. موافقی نهار رو بیرون بخوریم؟ همچنان دستام کنار گوشم بود. غذای بهشتی کنار تو از هلاهلم بدتره. دست بردم به ضبط ماشین و صداش رو تا اونجایی که میتونستم زیاد کردم. اونم بلافاصله صداش رو کم کرد. دیگه نمیخندید، خیلی جدی بود. بچه بازی در نیار. تو خیلی نتونستم کلمه مناسب برای وصفش پیدا کنم و با حرص سکوت کردم. ازت بدم میاد محمد پیلپیکر. خریدامو گذاشتم درون باغ و بدون خداحافظ در رو بستم، بدون اینکه به محمد پیلپیکر همیشه مسخره پشت در توجهی کنم. مشت محکمی به در زد و گفت خیلی بچه‌ای، بزرگ شو و زود قضاوت نکن. بزرگ شو و خوب فکر کردن رو یاد بگیر. کمتر از 1 دقیقه بعد صدای ماشینش نشون داد که رفته. به در تکیه دادم و نشستم. بزرگترین شکست زندگیم رو خوردم. فقط چند لحظه کنارم بشین، فقط چند لحظه به من گوش کن. من که دوستت داشتم، یعنی همه ی کارات دروغ بود؟ من که هیچ کس رو نخواستم، اما از یک نگاه تو سرمست شدم. آخه منم آدمم، منم حق دارم. ندارم؟ چرا همه باورهای منو نابود کردی؟ دستامو دور زانوهام حلقه کردم. دست گذاشتم رو زانوم و گریه کردم برای کسی که سهم من نبود. با سردرد از خواب بیدار شدم. دیشب تا نزدیک سحر بیدار بودم. همش به خودم و بدبختیم فکر میکردم. درسته که زیاد پیلپیکر رو تحویل نمی گرفتم، اما تنها کسی بود که بهش جذب شدم. همه حرکاتش جذبم میکرد. با تنی خسته از روی تخت اومدم پایین و به ساعت اتاقم نگاه کردم. ساعت 11 بود. آروم رفتم به آشپزخونه و 2 تا آرام بخش برداشتم. با آب خوردم. دوباره برگشتم به حال و روی مبل ولو شدم. خب حالا چی کار کنم؟ کنترل تلویزیون رو برداشتم و روشنش کردم. قبل از اینکه تصویر مشخص بشه صدای غمگین خواجه امیری بیشتر خودشو نشون داد. آهنگ سلام آخر. حالا من نمیخوام قصه بخورم، اما اینا نمیذارن. با قصه به تصویر نگاه کردم. آهنگ بیش از حد رو اعصابم بود. با عقل گفتم من نمیخوام گریه کنم، گریه نمی کنم. ناگهان زدم زیر گریه. حالا گریه نکن که گریه بکن. که صدای زنگ خونه بلند شد.
بی خیال سر جام نشستم. 100% سید در رو باز میکرد. بعد از چند دقیقه سید صدام کرد و من رفتم دم در. بله آقا سید. یه آقایی باهاتون کار داره. کیه؟ دستشو به ریشای کوتاهش کشید و گفت والا قیافش که خیلی آشناست، اما اسمشو یادم نمیاد. حالا شما بیایید ببینید چی کار داره. باشه بگو الان میام. رفتم به اتاقم. یه روسری سرم انداختم و چادر گلگلی که برای تو حیاط بود رو روی تیشرت آستین بلندم سر کردم و بیرون رفتم. سید با دیدنم برگشت سمت باغ خالی از گیاه. پشت در چادرم رو مرتب کردم و دستی به چشمای خیسم کشیدم. بعد در رو باز کردم. این پسر اینجا چی کار میکنه؟ بله. خیره شد تو صورت غمگینم و فکر کنم متوجه شد که گریه کردم. سلام. با حق گفتم سلام امرتون. دختر بچه کوچولوی بغلش بود که با خجالت نگاه میکرد. راستش نمیدونم برای چی اومدم اینجا. حرفی نزدم. خب در واقع میخوام با نرگس آشنات کنم. با جدیت گفتم علاقه‌ای به آشنایی ندارم. خیلی نامحسوس به ماشینش نگاه کردم، اما نرگس مورد نظر رو پیدا نکردم. آخه کسی تو ماشین نبود. لبخند ظریفی و کوچیکی رو لبش اومد و گفت اما نرگس دوست داشت ببینتت. گفتم که. پرید وسط حرفم و گفت نرگس با خاله آشنا شو. جهت نگاهش رو گرفتم و رسیدم به بچه تو بغلش. نرگس؟ بچه بیشتر خودشو به هم چسبون. خجالت میکشه. من همچنان ساکت بودم. خواهرم نرگسه. قبلا که ازش گفته بودم، یادته؟ همون دختر کوچولوی 3 سالم. خدای من، دلم میخواست سرمو محکم بکوبم به دیوار. نرگس اینه؟ پس چرا یادم رفت؟ فکر کنم دیروز خیلی بد حرف زدم. اوه آخرشو بگو. مثل فیلم هندی ها آهنگ گذاشتم و گریه کردم. لبمو گزیدم و گفتم سلام نرگس خانم، به من نگاه نمی کنی؟ بیشتر به داداشش چسبید. مثل خودم خجالتیه. کلم بچه های خونوادمون همه خجالتی هن. محمد پیلپیکر خجالتی. ناگهان حرف رو عوض کرد. باید باهات صحبت کنم. دیروز گفتم که یه چیزایی شنیدم، اگه درست باشه ممکنه در خطر باشی. دخترک رو از بغلش گرفتم تو بغل خودم. سلام خاله، منو دوست نداری؟ نگام کن دیگه عروسک، با تو هستم ها. نرگس ساکت بود، اما یه لبخند کوچولو اومد رو لبش. شنیدی چی گفتم؟ نرگس خانم، اسمت نرگس بود دیگه. با صدای کلافه‌ای گفت سر برای یه بار شده، بیا به حرفم گوش کن. سرمو بلند کردم و نگاش کردم. 1-2 روز به هم وقت بدین، باید تصمیم بگیرم. نرگس رو از بغلم برداشت و گفت خوب فکر کن، من آدم رازداریم. فکر کنم تا حالا هم خلافش نشون نداده باشم. سرمو تکون دادم و گفتش خب ما دیگه بریم. نرگس با خاله خداحافظی کن. نرگس آروم خداحافظی کرد. منم خداحافظی کردم و برگشتم خونه. هر فکری میکنم به نتیجه‌ای نمیرسم. یعنی چی شده؟ اگه واقعیت رو در مورد اومدنم به اینجا بگم کاری نمیکنه؟ به چهره محمد دقیق شدم. هیچ عکس العملی نشون نداد و گفت یعنی واقعا فکر میکنه این باغ گنج داره؟ اصلا فکر نمیکنم، چون مطمئنم که گنج داره. یه گنج آب و اجدادی. حرفی نزد و متفکرانه نگام کرد. حالا بگین چی شنیدین، فقط دروغ نگین. چند روز پیش تو ساختمون جهاد بودم. داشتم میرفتم به اتاق یکی از همکارا که صدای 2 نفر رو شنیدم. اولش خواستم بیخیال بشم و توجه نکنم، اما وقتی اسم تو رو شنیدم نزدیکتر رفتم تا بفهمم چی میگن. در مورد خونه باغت صحبت میکردن. میگفتن باید زودتر کارو تموم کنن. هرچی منتظر موندم تا ببینم چی میگن نتونستم بفهمم. آخه زود رفتن. چه کاری رو تموم کنن؟ نمیدونم. سوال منم همینه. میخوان چه کاری رو تموم کنن؟ روی شنای ساحل نشستم و به دریا خیره شدم. هوا خنک بود و دریا موجهای کوچیکی داشت.
تازه فهمیدم چی کار کردم. نمیدونم چرا به یه پسر غریبه اعتماد کردم و یکی از مهمترین رازهای زندگیم رو گفتم. یعنی که حتی حاضر نبودم داداشام از موضوع خبردار بشن، حال محمد رو وارد قضیه کردم. سرمو بلند کردم و بهش نگاه کردم. خب حالا این قضیه رو بذاریم کنار. فعلا یه راهنمایی به من بدید. چه راهنمایی؟ صدف‌های ریز روی ساحل رو با سر انگشتم جمع کردم. چه محصولی برای این فصل خوبه که درآمدزا باشه؟ حداقل 10 میلیون. با فاصله تقریبا 1 متری و کمی عقب‌تر از من نشست. با این حرکاتش به این نتیجه میرسم که پسر خوبیه، میشه بهش اعتماد کرد، چون هیچ وقت حتی این چند باری که باش تنها بودم پاشو از گلیمش درازتر نکرده. و خاطر اون 20 میلیونی که پدر بزرگت گفته بود؟ بله. از سایه چقدر سود کردی؟ تقریبا 15 تومن. تو که گفتی وضع مالیت خوبه، اون وقت نمیتونی از بابات 5 تومن بگیری؟ آقا جون زرنگه، گفته باید فیشایی که فروش محصول و خرید سم و کود و همه چیز رو براش ببرم و مطابقت بده تا خدایی نکرده نخوام گولش بزنم. آفرین با آقا جون شما، پس حسابی دستتو گذاشته تو پوست گردو. دقیقاً. خب میتونی توت فرنگی بکاری که سودش شاید بیشتر از 50 تومن باشه. البته به خاطر متراژ زمینت میگم، چون متراژ بالایی داره اما خیلی زحمت داره. کاشت، داشت و برداشت. برداشت محصول کی میشه؟ اردیبهشت و خرداد. نه نمیشه. تا اونجا که یادمه من اردیبهشت یا خرداد اومدم به این باغ، پس وقت نمیشه توت فرنگی رو برداشت کنیم. خب پس بذار من امروز که رفتم خونه یه سرچی کنم ببینم بهترین محصول چیه. فقط لطفاً زودتر، ترجیحاً تا فردا خبرشو بدید. باشه. از روی شنها بلند شدم، اونم بلند شد. فقط در مورد این رازی که به شما گفتم دستشو آورد بالا و گفت مطمئن باش من نه سهم میخوام نه لو میدمت و نه میخوام بکشمت و گنجتو هاپولی کنم. من میخوام بهت کمک کنم، همین. یه جورایی خیلی پسر خوبیه نه؟ لبخند شیرینی اومد رو لبم و گفتم مرسی. تا در باغ منو رسوند و رفت. منم رفتم خونه، نهار خوردم و خوابیدم تا کمی خستگیم رفت بشه. ساعت 2 بعد از ظهر بیدار شدم و با وسایلم رفتم به باغ. باید کار رو شروع می کردم. چه وقتی هم بهتر از امروز که هم هوا خنکه و هم من حوصله دارم. 2 ساعت از شروع کردن کارم گذشته بود که از هدفون صدای آلارم ضعیفی بلند شد و روی صفحه لپتاپ تصاویری اومد که هرگز فکرشو نمی کردم. همچنان دستگاه آلارم میداد. حدود چند متری راه رفتم که همزمان صدای آلارم هم قوی تر شد تا جایی که به نقطه اوجش رسید و نرم افزار ردیاب روی لپتاپ هم عمق و توضیحاتی روی صفحه‌شون نشون داد. اینقدر شوکه شدم که وسایل رو جمع کردم و دویدم سمت خونه و بلافاصله وارد حال شدم. روی مبل نشستم. باورم نمیشه. یعنی واقعا ممکنه؟ حالا باید چیکار کنم؟ گوشیمو برداشتم و وارد لیست مخاطبین شدم. خب به بابا زنگ بزنم؟ نویدم بد نیست، اما بهتر اول به علی زنگ بزنم. خیلی سرم علی داداش بزرگ است. چیکار کنم؟ به فاطمه یا مامان؟ به کدوم زنگ بزنم؟ به پیل پیکر زنگ بزنم؟ به این پسره چه ربطی داره؟ به کی بگم؟ خدا جون چیکار کنم؟ من خودم برای این لحظه آماده نکرده بودم. بهترین کار اینه که امروز رو بی خیال بشم، با آرامش بشینم و به کارم برسم. فیلم ببینم، چند تا رمان بخونم، یه خورده وبگردی کنم و غذای خوشمزه درست کنم. بعدم فردا به قضیه باغ برسم. همین درسته. صبح با استرس از خواب بیدار شدم و نشستم روی تخت. امروز روز سرنوشته مگه نه؟ بعد از صبحونه تو سالن روی زمین نشستم. ساعت 11 صبح بود. به برگه‌ای که جلوم بود نگاه کردم. دلم میخواد اول خودم ببینم اون گنج چیه. خب بهترین کار اینه که خودم برم زمینو بکنم، اما سخته. پس بهترین کار اینه که به یه نفر زنگ بزنم و این یه نفر رو چجوری انتخاب کنم؟ دوباره کاغذ رو برداشتم و نگاهش کردم. چرا این کاغذ رو آوردم؟ ناخودآگاه شروع کردم به نوشتن اسامی مورد اعتمادم. بابا. اگه به بابا نگم به کی بگم؟ مامانم که اوج واجبات والا. علی هم داداش بزرگم خیلی سرم. نوید خب هرچی باشه بین داداشا باهاش صمیمی‌تر هستم.
فاطمه‌ام، مگه میشه به دوست جونجونیم نگم؟ تازه زن نویدم است، مادر برادرزادم هم میشه. وای چقدر دلیل برای وجودش هست. فکر کنم نفر اول باید فاطمه میشد. پریما، غلط میکنم به اون بگم، میزنم تو دهن خودم. پس پریما حذفه، اصلا سر پیاز یا ته پیاز. کاغذ رو گذاشتم جلوی خودم و میخواستم شروع کنم به جدا کردن اسما و قرعه کشی که ناگهان دستم نوشت محمد. چه ربطی بهش داره؟ حذفش میکنم. یهو از اون طعمه های مغزم یا قلبم، نمیدونم کدوم یکی، یه نفر گفت عمرن اسمش در بیاد. بی خیال شدم و محمد رو وارد قرعه کشی کردم. کاغذایی که درون هر کدومشون اسم یه نفر بود و خوب مچاله کرده بودم و درون یه نایلون ریختم و تکون دادم و در آخر با چشمای بسته یکی رو برداشتم. 1 دقیقه به کاغذ نگاه کردم. هرچی شد باداباد. دیگه نباید بزنم زیرش و همون میشه فرد مورد نظرم. کاغذ رو باز کردم. چه مسخره. تبانی شده آقا، یکی تقلب کرده. قوره برنده رو انداختم کنار. عمرم بهش زنگ بزنم. دوباره به اسمش نگاه کردم. چه غلطا، کی خواست زنگ بزنه؟ گوشیمو برداشتم و چون میدونستم چه آدم متزلزلی هستم بلافاصله به برنده زنگ زدم. سلام سر خانوم. نباید زنگ میزدم، لعنت به من. سلام آقای پیلپیکر، کاری داشتم باتون. حالت خوبه؟ مشکلی پیش اومده؟ نه مشکل پیش نیومده. بازدمم رو با فشار فرستادم بیرون و گفتم چرا یه مشکلی پیش اومده. بلافاصله با صدای نگران گفت چی شده؟ کی مزاحمت شده؟ حالت خوبه سر؟ نه نگران نشید، من خوبم، فقط میخوام ببینمتون. باشه، فقط اگه کار مهمی نیست صبر کن تا من بعد از کارم بیام، آخه الان نور نیستم. باشه، فقط کی میتونین بیاین باغ؟ تا ساعت 3 اونجام. باشه پس منتظرتون هستم. مواظب خودت باش. خداحافظ. خداحافظ. تماس رو قطع کردم و زدم تو سر خودم. چرا بهش زنگ زدم؟ نباید زنگ میزدم ای بابا. ساعت 2 آقا سید صدام کرد و گفت که محمد اومده. منم سری لباس پوشیدم و رفتم سمت در. پیلپیکر به در تکیه داده بود و به جاده کوچیک بین باغ‌ها نگاه میکرد. بچم چه مردی شده برا خودش. کت و شلوار مشکی تنش بود و من هلاکش شده بودم. سلام. تکیه‌شو از در برداشت و برگشت سمت من. سلام سر، چی شده؟ استرس داشتم و گفتم ببخشید مزاحم شدم. این چه حرفیه؟ چی کارم داشتی؟ راستش بابت اون قضیه که دیروز بهتون گفتم. خب راستش من گنجو پیدا کردم. چند لحظه ساکت نگام کرد و با لبخند گفت حالا چرا گریه میکنی؟ بین گریه خندیدم و گفتم نمیدونم والا. شوکه نشدین؟ مثل اینکه به خودش اومد و گفت حواسم پرت شد، اتفاقا خیلی کنجکاوم ببینم گنج چیه، بیا بریم. از کنارم رد شد و رفت درون باغ. با تعجب نگاش کردم. قیافش اصلا نشون نمیداد که کنجکاوه، انگار منتظر عکس العمل من بود. رفتم تو خونه و گنجیابو برداشتم تا نقطه دقیق رو به محمد نشون بدم. همزمان به سیدم گفتم که با بیل بیاد کنار ما. بالاخره رسیدیم به نقطه مورد نظر. اینجاست؟ بله. خب شروع کنیم به کندن دیگه. میدونید عمقش چقدره؟ نه از کجا بدونم؟ عمقش 2.5 متر. از کجا فهمیدی؟ به لپتاپ اشاره کردم. نرم افزار عمقو نشون داده. عمقش زیاده. دقیقاً. باید کجا رو بکنیم؟ با دستم قسمت مورد نظر رو نشونش دادم و گفتم اینجا فکر کنم تقریباً به قطر 2 متر رو باید بکنیم. راستی شما میخواین با این لباس بیل بزنین؟ فکرشم بخندم میندازه. پیلپیکر با کت و شلوار در حال بیل زدنه. راست میگی یا حواسم نبود. کتشو در آورد و گرفت جلوی من. بی زحمت نگهش داشته باش. آب دهنمو قورت دادم و کتشو گرفتم. خاک بر سرم که اینقدر پسر ندیدم. بیل رو گرفت و خواست کارو شروع کنه که دوباره گفت نه نمیشه، باید لباس راحت تنم کنم. سید گفت من لباس راحت دارم، میخواین بیارم؟ ای دلم میخواد محمد رو تو شلوار کردی ببینم. نه حاجی، فکر کنم بهتره من برم خونه و لباسمو عوض کنم. نهایتاً تا 40 دقیقه دیگه اینجا.
شونمو بالا انداختم و گفتم باشه منتظر میمونیم. بعد از رفتن محمد سید گفت خانم این آقا مطمئنه؟ یه موقع خطری چیزی نداشته باشه؟ به نظرم مطمئنه. چرا همش فکر میکنم که نباید به محمد میگفتم. نباید بهش میگفتم اگه یه موقع منو بکشه چی؟ خاک بر سرم که علاقم چشمو کور کرد. نگران نباش سید. به پدر یا برادرتون خبر نمیدید؟ یه لحظه دستم به گوشیم رفت و بهشون زنگ بزنم، اما دوباره اون حس سرکش وادارم کرد تا کارها رو زیرکی انجام بدم. نه آقا سید لازم نیست. این آقا مطمئنه. شما هم به کسی چیزی نگید. به هیچ کس. چشم خانوم. ممنون. دقیقاً 40 دقیقه بعد محمد برگشت. این بار یه تیشرت خاکستری آستین کوتاه با جین رنگ و رو رفته پوشیده بود که باعث میشد بیشتر تو چشم بیاد. خب آجی بیا کار رو شروع کنیم. شما از اون طرف منم از این طرف. 1-2 ساعته باید کار رو جمع کنیم تا به شب نخوریم. بی حرف شروع کردم به کندن. اینجور که محمد نشون میداد و با سرعتی که موقع شروع داشت فکر کردم در عرض نیم ساعت میرسن به گنج، اما هنوز 10 دقیقه نشده بود که به پته پته افتاد. آی کمرم نصف شد. چقدر این زمین سفته. 1 ساعت کار کرد و 100 بار غر زد که زمین سفته. بیل کجه، هوا سرده، زیر آفتاب سوختم، چقدر خسته شدم، پس چرا به گنج نمیرسیم و این حرفا. فکر کنم منتظر بود تا من نازشو بکشم. دیدم اگه یه خورده نازشو نخرم اینقدر غر میزنه که خل میشم. برای همین رفتم خونه به سعیده گفتم چای آماده کنه. خودم هم 2 تا از کیک عصرونه‌ای که داشتم رو به چند قسمت تقسیم کردم و توی ظرف گذاشتم و رفتم به باغ. سعیده چای رو آماده کرده بود و برده بود. حالا هم زیلو به دست دوباره رفت به باغ. منم کیک ها رو بردم. همین که سعیده زیلو رو روی زمین پهن کرد محمد پرید روش. کیک رو گذاشتم وسط و خودم روبروی محمد نشستم. چایی تو این هوا میچسبه، مخصوصا اگه کلی کار کرده باشی. به محل حفاری نگاه کردم. کلا نیم متر کنده. بعد جوری سخنرانی میکنه که یکی ندونه فکر میکنه ازش تو فاز 1 پارس جنوبی به عنوان دستگاه حفاری چای نفت استفاده میکنه. فکر کنم امروز به گنج نمیرسیم. دوبارش کیک برداشت و گذاشت تو پیش دستش و گفت هر جور شده امروز باید کارا تموم کنیم. به ساعتش نگاه کرد. الان ساعت 4 تا 2 ساعت دیگه هم آفتاب غروب میکنه. تو این 2 ساعت خوب کار میکنیم. اینجور که معلومه احتمالاً تا ساعت 6 2 متر رو میکنیم. اگه شب هم که شد با چراغ قوه کار میکنیم. چطوره؟ عالیه. اتفاقاً بهتره اگه امروز کار رو تموم کنیم. 10 دقیقه بعد برگشتن سر کارشون. منم بیلو برداشتم تا کمک کنم. چی کار میکنی؟ با تعجب نگاه میکرد و گفتم کمک میکنم دیگه. هرچی کار زودتر تموم بشه بهتره مگه نه؟ از گودال اومد بیرون و بیل رو از دست من کشید بیرون. شما بشین اینجا، نمیخواد نگران باشی. من و حاجی کار رو تموم میکنیم. بیل رو انداخت یه گوشه. فقط میخواستم کمک کنم. شما بشین اونجا و موج مثبت بده. آخه مرد، نمیدونی من هیجان زدم. میخوام زودتر به اون گنج کذایی برسم. با هرس کنار گودال ایستادم و نگاهشون کردم. اونم دیگه نه بهونه آورد و نه ناز کرد. فقط مثل یک گاو نر میخواهد و مرد کهن کار کرد. نزدیک به 1.5 متر رو کندن که زمین نرم شد. چرا اینجوری شده؟ کمرش رو صاف کرد و عرق پیشونیش رو با بازوش گرفت و گفت تو مناطق شمال ایران مثل نور که هم سطح دریاست و بارون زیاده، فاصله آب زیرزمینی نسبت به سطح زمین خیلی کم. تازه این که خوبه بعضی جاها کمتر از 1 متر رو که بکنی آب میاد بالا. با ترس به زمین زیر پاشون که گل‌آلود شده بود نگاه کردم. یه موقع زمین زیر پاتون باز نشه برین ته زمین. مثل چی میگن بهش؟ رانشه، زلزله، یه همچین چیزی. قیافش یه جوری خندون شد که انگار براش جوک بامزه‌ای گفتم. نه ترس چیزی نمیشه. اگه اینجوری بود که زیر خاکیتون به ابدیت میپیوست. فکر کنم خیلی تحویلش گرفتم. بهتره بذارم بره ته زمین و گور به گور بشه پسرگ جلف. خورشید کم کم غروب میکرد. اونا هم هنوز 2 متر از زمین رو نکنده بودن. سعیده هم به من گفته بود که شام رو آماده کرده. آقا سید، آقای پیل پیکر، خسته نباشید. فکر کنم بهتره بریم شام بخوریم. باقی کارم باشه برای بعد از شام.
سید تای کمرش رو به زور باز کرد و منتظر مون تا ببینه محمد چی میگه. محمدم به زور ایستاد و گفت چه بهتر، من که دارم تلف میشم. چند لحظه بعد از نردبانی که سید 1 ساعت پیش درون گودال گذاشته بود اومدم بیرون. سر و وضعشون که افتضاح بود، پر از گل و لای. با هم رفتیم سمت خونه. با اجازه من اول برم لباسمو عوض کنم. محمد از ما جدا شد و از باغ رفت بیرون. اینجور که معلوم بود لباس زاپاس همراهش آورده بود. سیدم رفت به خونهش تا سر و وضعشو مرتب کنه. منم رفتم به خونه خودم و با کمک سعیده میز شام رو آماده کردیم. بعد از شام کمر سید گرفت و افتاد رو زمین. هر کاری هم کردم تا ببرمش دکتر یا بیمارستان قبول نکرد و گفتش کمرش همیشه اینجوری میشه و مشکل خاصی نیست. حالا من مونده بودم و محمد. آقای پیرپیکر فکر کنم بهتر بقیه کارو بذاریم برای فردا. نه نباید اینجوری کارو بی خیال بشیم. همچین حرف میزد انگار قرار سهمی از این زیرخاکی بهش برسه. چند تا از چراغ قوه‌های قوی که داشتم رو برداشتم و با هم برگشتیم وسط باغ. محمد رفت درون گودال، منم بلافاصله وارد گودال شدم و بیل به دست ایستادم کنارش. خب شروع کنیم؟ با تعجب و اخم نگام کرد و گفت اینجا چی کار میکنی؟ کمک؟ ای بابا سر خانم بیا برو از گودال بیرون، این کارا کار خانوما نیست. آقای پیلپیکر نمیشه، ببینید اینجا باغ ماست، اینم گنج منه، پس منم کمکتون میکنم. با بی‌تفاوتی شونش رو انداخت بالا و گفت بیا کار کن، ببینم 3 بار میتونی بیل بزنی؟ چرا قوه رو روشن کرد و بالای سرم ایستاد. اولین بیل رو که زدم یاد خوابم افتادم که باعث شروع این فتنه و بدبختی های من بود. بیل دوم رو که زدم یادم افتاد این فتنه باعث شد من با محمد آشنا بشم. بیل سوم رو که زدم فهمیدم به خونوادم پشت کردم و همه چیز رو برای خودم خواستم. همونجا ایستادم و بیل رو محکم گرفتم. من نسبت به خونوادم نامردی کردم نه؟ سرش انداخت پایین و با چراغ قوه تو دستش ور رفت و گفت به نظر خودت نامردی کردی؟ آره، بهشون نگفتم که گنج رو پیدا کردم. تازه میخوام کاری کنم تا آقا جون این باغ رو فقط به اسم خودم کنه. همه اینا به کنار، من 2 روزه که به مامانم زنگ نزدم. من خیلی بدجنسم. شاید به نظرت کار درست بوده باشه. نه، من به خانواده‌ام پشت کردم. میدونی چرا؟ چون اونا منو انداختن تو این باغ. یه دختر تنها، 1-2 هفته هم تنها بودم. سید و زنش نبودن. من همش ترسیدم اما چیزی نگفتم، چون اگه میگفتم فایده ای نداشت. اونا نمیذاشتن من برگردم خونه، چون به زور فرستادنم اینجا. گفتن اگه نیام اینجا به زور شوهرم میدن. با عصبانیت بیل رو محکم فرو کردم تو زمین که احساس کردم به جسم سختی برخورد کرد. به زور خواستن شوهرت بدن؟ دوباره بیل رو محکم فرو کردم تو زمین. با تو هم میگم به زور خواستن شوهرت بدن؟ آقای اومد وسط حرفم و صداش رو انداخت رو سرش. با تو هم جوابم آره یا نه؟ برای بار سوم بیل رو فرو کردم تو زمین. نکنه رسیدیم به گنج؟ آره؟ صبر کنین، میخوام یه چیزی بگم. بیل رو از دستم گرفت و پرتاب کرد روی زمین. چی بگی؟ میخوای واقعیت رو پنهان کنی؟ نه. باز اومد وسط حرفم. خواستگارت 20 سال از تو بزرگتر بود؟ میخواستم به یکی همسن بابات شوهرت بدن؟ با صدای بلند بین حرفش اومدم و گفتم گنج! اونم فریاد زد گوره بابای گنج، تو ارزشت کمتر از گنجه که فرستادن تو این بیابون دره؟ با لبخند نگاش کردم، مثل اینکه خیلی براش مهم هستم. تا حالا فکر میکردم خواستگاریش سرکاری بوده، نگو که دوستم داره. ناگهان با صدای بلند گفتم میگم به گنج رسیدیم، گنج رو پیدا کردم. با شنیدن حرفم ساکت شد و فقط نگام کرد، اما در از کمتر از 300 ثانیه افتاد روی زمین و با دستاش سعی کرد زمین رو بکنه. کجاست؟ دقیقاً کجاست؟ بیا کمکم کن دیگه. با شوک به حرکتش نگاه کردم. الان این پسره داشت شعار میداد. چرا قوه خودم رو روشن کردم و گرفتم بالای سرش. پام رو گذاشتم روی محل مورد نظر. اینجاست. بیل رو از کنارش برداشت و زمین رو کند تا رسید به همون جسم سخت.
چرا انقدر سفته؟ ضربه‌ای به همون جسم زد. چوب نیست، خیلی سفته، فکر کنم سنگیه. کنارش روی پاهام نشستم و به سنگ تراشیده دست کشیدم. آره سنگ تراشیده شده است. در عرض نیم ساعت سنگی که حالا فهمیدیم کوزه سنگی خیلی بزرگ بود رو از دل زمین در آوردیم و به سختی از گودال بیرون آوردیم. آقای پیلپیکر بهتره ببریمش خونه، اینجا که نور نداره، با چراغ قوه‌ام کارمون راه نمیفته. باشه بریم. راهی که در عرض کمتر از 10 دقیقه میرفتیم رو نزدیک به نیم ساعت طی کردیم و بالاخره رسیدیم به خونه. صبر کنید اول کوزه رو بشوریم بعد ببریمش تو خونه، اینجوری تمامی قالیا خراب میشن. کوزه رو شستیم، رفتیم تو خونه و سفره یه بار مصرف نایلونی که داشتم رو کف سالن پهن کردم. دوباره برگشتم کنار کوزه و با کمک محمد کوزه رو بردیم تو خونه. حالا کوزه سنگی خیلی سنگین زیر نور سالن به صورت واضحی دیده میشد. کوزه‌ای با نیم متر قطر و کمتر از 1 متر ارتفاع. محمد به کوزه خیره شده بود و چشماش مثل یه دزد دریایی میدرخشید. بیا بازش کنیم. زنگ خطر کنار گوشیم به صدا در اومد. نه صبر کنید به سیدم بگم بیاد کمکمون. چشماش رو از کوزه برداشت و به من نگاه کرد. فکر کنم ترس رو تو چهرم دید. لبخند مرموزی زد و گفت باشه بگو بیاد. 5 دقیقه بعد سید با وجود کمردرد همراه با سعیده کنار ما نشسته بودن. سعیده گفت همیشه وقتی میگفتن گنج میگفتم همه این حرفا دروغه، اما الان که میبینم الله اکبر. حضور سید و سعیده باعث آرامشم شد. محمد که دیگه دید بهونه‌ای ندارم از جاش بلند شد و رفت کنار کوزه. پس بسم الله بازش میکنم. لبه سر کوزه رو گرفت و با نهایت توانش کشید و بازش کرد. با هیجان از جام بلند شدم و درون کوزه رو نگاه کردم. با اینکه درون کوزه مشخص بود اما بازم میترسیدم دستم رو ببرم درون کوزه و مار گازم بگیره. از همون بچگی این ترس رو یه خرکی رهام نکرده بودم. خالیه؟ نه. پس وسایل درونش رو بیار بیرون دیگه. میترسم. کنار کشیدم و منتظر موندم تا خودش وسایل رو برداره. شما بردارین لطفا. با ذوق گفت باشه الان خودم این معما رو کشف میکنم. همه با هیجان منتظر بودیم تا ببینیم چی از کوزه در میاد، تا اینکه محمد دستشو برد داخل و مجسمه ای رو آورد بیرون. مجسمه؟ آره مجسمه است. بکنم آثار باستانیه، از اون زیر خاکیای پدر مادردار. مجسمه آهویی 20 سانتی به رنگ قرمز بود. سعیده گفت جنسش چیه؟ سید مجسمه رو گرفت و گفت جنسش از برنجه. تا اونجایی که میدونم برنج تقریبا قرمز میشه دیگه. منم فکر میکنم برنجیه. مجسمه رو گرفتم تو دستم و نوازشش کردم. خیلی قشنگ بود. محمد دوباره دستش رو برد داخل و مجسمه یه آهوی دیگه‌ای به همون شکل آورد بیرون. پس یه جفت بود. دوباره دستش رو برد داخل و این بار چند جام طلایی بیرون آورد. شدیداً احساس سرمایه‌دار شدن میکردم. وای چقدر طلا، چقدر نازن، بدید منم ببینم. جام‌ها رو گرفتم و نگاهشون کردم. 7 جام طلایی که با طرح آهو کار شده بودن. چرا همش آهو؟ محمد یکی از جام‌ها رو گرفت و گفت شاید نماد یا چیزی بوده باشه. شاید. دوباره دستشو برد داخل، اما این بار تا کمر خم شد و با مشت‌هایی از سکه پدیدار شد. سکه؟ نقره است، پر از نقره است. تقریبا نصف کوزه سکه نقره است. سعیده گفت خانم خدا خیلی دوستتون داره، پولدار شدینا. سعید جون فقیر نبودم عزیزم. ماشاءالله، تا اونجایی که من میدونم روی این وسایل و سکه ها نمیشه قیمت گذاشت. باید بیشتر چند میلیارد دلار قیمت داشته باشه. راستی سر خانم، حالا که پولدار شدی یه خورده هم ما رو تحویل بگیر. با لذت خندیدم. الان یکی از پولدارترین آدمای روی زمینم. چجوری آبشون کنیم؟ محمد خندید و گفت خطرناک شدی سر خانم، آبش کنی؟ آره دیگه، منظورم اینه که چجوری تبدیل به پولشون کنم. خنده روی لبای محمد کمرنگ شد و گفت
میدونی که این گنج فقط برای خودت نیست. این گنج سرمایه ملیه. چه ربطی به ملت داره؟ من گنجا تو زمین آبا اجدادیم پیدا کردم، پس مال خودمه. ببین سر خانوم، من جایی که خوندم از نظر شرع این گنج مال خودته، اما قانون کشور میگه این گنج سرمایه ملیه. پس پریدم وسط حرفشو گفتم پس چی؟ فکر کنم پول این گنجا حلال نیست. ببین اگه یکی بخواد چای آب بکنه باید از دولت اجازه بگیره، چه برسه به گنج. حرفش تو مخم فرو نمیره. یعنی چی که حرومه؟ این گنج منه، به هیچ کس هم ربطی نداره. اگه من این گنج رو پیدا نمی کردم دولت چی کار میکرد که حالا صاحب بچه شده؟ زن خانوم چرا حجاب میکنی؟ چون نمیخوای به گناه بیفتی. اون وقت میخوای بری پول حرام بخوری؟ ببخشید این حرفو میزنم، اما آقا پسر اگه اینقدر حلال و حروم حالیته چرا با یه دختر نامحرم راحت حرف میزنی؟ راحت رفت و آمد میکنی؟ اینم حرومه، چون ممکنه یه نگاه کج زندگی تو به باد بده. اگه داری راهنمایی میکنی خودت هم اهلش باش. رطب خورده را منع رطب نیست. نه گنجمو پس بدین، من گنجمو میخوام، پشیمونم. از پله‌های ساختمون میراث فرنگی دویدم بالا و چسبیدم به در ورودی. تا خواستم در رو باز کنم محمد با اخم جلوم رو گرفت. این مسخره بازی‌ها چیه؟ خودت خواستی، حالا این کارات چه معنی میده؟ من یه غلطی کردم، حس انسان دوستیم عود کرد. محمد آقا تو برو بگو گنجمو پس بدن. میگی؟ نه که نمیگم، به فرضم که گفتم. مگه مسخره بازیه که دو دستی اون همه زیر خاکی رو به تحویل بدم؟ از بالله اومدم پایین و روی جدول نشستم. بابام اینا منو میکشن. وای آقا جون رو بگو، اون گنج برای آقا جون بود. اگه آقا جون بفهمه تو باغش گنج بود و حالا نیست حتما منو میکشه. روبروم ایستاد و گفت قرار نیست کسی چیزی بفهمه، نگران نباش. مگه میشه کسی چیزی نفهمه؟ مگه من صاحب زمینم؟ صاحب زمین آقا جونه که 100% میراث فرنگی براش نامه تشکر میده. وای خدا گنج به فنا رفت. ببین سر، اون موقع که تصمیم گرفتی گنج رو تحویل بدی باید به این موقع هم فکر میکردی. سرم رو بلند کردم و با تشر گفتم همش تقصیر شماست. شما زیر پای من نشستین که هی گنج رو پس بده. مال حروم خوردن نداره، تا فک و فامیلت خبردار نشده گنج رو پس بده. اصلا توی زندگی من چی کار میکنی؟ همش تقصیر توه، همش. آفرین، خیلی دلم میخواست بهم بگی تو، چرا ای بهم میگی شما؟ اصلا از اینکه مازاد بر ظرفیت باشم خوشم نمیاد. داری مسخرم میکنی؟ دوباره از پله‌ها دویدم بالا و خودم رو پرتاب کردم توی ساختمون. اما هنوز چند گام بر نداشته بودم که شالم از پشت کشیده شد. منم محکم شالم رو گرفتم و کشیدم، اما لبه شالم رو رها نکرد. برگشتم و با صدای کمی بلند گفتم ولم کن، میخوای کنارت بشینم و هی مسخرم کنی؟ چند نفر که اونجا بودن با کنجکاوی نگاهم کردن. بیا بریم بیرون، باد کار دارم. منم کار دارم اما نه با تو، با رئیس این خراب شده کار دارم. سر بیا بریم بیرون، رفتار در شأن یه دختر نیست. و به چشمای کنجکاو اشاره کرد. برای من رفتار شناسی نکن، دیگه هم باهات کاری ندارم. گوشیش رو از جیب کتش در آورد و مشغول شد. خب پس بذار به احمد زنگ بزنم و همه چیز رو بگم. فکر کنم اگه بشنوه چی کار کردی دودمانت رو به باد بده. وای نه زنگ نزن، باشه بریم بیرون. رضایتمندانه گوشیش رو برگردون به جیبش. بس بفرمایید. در رو باز کرد و تعارفم کرد برم بیرون. رفتم بیرون و دوباره با کلی دردسر سوار ماشینش شدم. استارت رو زد و راه افتاد. سر، با من ازدواج میکنی؟ به موقعیتمون دقیق شدم. من با نارضایتی تو ماشین نشسته بودم، حتی سرم رو یه درجه برای دیدنش نچرخوندم و مستقیم به خیابون نگاه میکردم. اما محمد لبخند به لب در حال رانندگی بود که اتفاقا یه بار زیر چشمی دیدم. اما در کل الان وقت خواستگاریه؟ گنجم از دستم پرید. غمگینم که اون همه پول رو دو دستی تقدیم به دولت کردم. استرس دارم که کسی خبردار نشه گنجو پس دادم و برای اولین بار حس این که برای خودم شوهر درست حسابی دست و پا کنم رو ندارم. نه. چرا؟ آقای پیلپیکر، الان وقت این حرفاست؟ آره، اتفاقا الان جون میده خواستگاری کنم. در هر حالت من جوابم منفیه.
من دوباره درخواست ازدواج نکردم که برای بار دوم میگی جوابت منفیه. خیت شدم. برای اینکه نفهم حس زایه شدن سراسر وجودم رو گرفته، شونم رو انداختم بالا. به هر حال گفتم بگم، آخه کار از محکم کاری عیب نمیکنه. آها، از اون لحاظ. دقیقاً از اون لحاظ. پس من و خونوادم فردا که زوده. پس فردا میریم خونتون خواستگاری. اینجا رو نمیگم خونه پدرت رو میگم. به زور جلوی لبخند گشادم رو گرفتم، اما یادم اومد که باعث شده از همه لحاظ حس بیچارگی کنم. بازم میگم جوابم منفیه. باشه، پس من به آقا جونت میگم که گنجش رو دود کردی و فرستادی باد هوا. نه تو رو خدا، چرا زور میگی این؟ حالا اگه یکی نمیدونست فکر میکرد هر روز خواستگار وزیر و تاجر جواب میکنم. اینم به زور خودشو میخواد بین اون همه کیس خوب جا کنه. زور کجا بود؟ من یه بار دیگه هم ازت خواستگاری کردم. دوستت دارم دیگه، کجای دنیا میخوای لنگه منو پیدا کنی؟ به سر به این آقایی همه چیز تمومی؟ هیچ بقالی نمیگه ماست من ترشه. البته اینو گفتم که اطلاعات عمومیتون بالا بره. پس جوابت مثبته، مطمئن باش خوشبختت میکنم. من کی گفتم جوابم مثبته؟ تجربه ثابت کرده دخترها هر وقت پا پس میکشن یعنی میخوان اعلام کنن طرف مقابلشون پا پیش بذاره. در ضمن فکر نکن نفهمیدم غیر مستقیم گفتی که به من علاقه داری. من گفتم به شما علاقه دارم؟ آره دیگه. به نظرت برای زندگی اینجا باشیم یا بریم ساری؟ البته حالا نمیتونیم بریم تهران زندگی کنیم به 2 دلیل. دلیل اول این که تا چند سال نمیتونم انتقالی بگیرم. دلیل دوم اینه که حیف نیست هوای به این خوبی رو ول کنیم و بریم تو دود و دم. ذهنم کاملا گنج رو به فراموشی سپرد و مات حرفای محمد شد.